تنها برگزاری انتخابات ریاست جمهوری در ششم میزان. کمیسیون بر آمادگی آمتام برگزاری انتخابات ریاست جمهوری تاکید می‌ورزد، اما برگزاری انتخابات ریاست جمهوری با دو دیدگاه متفاوت به همراه است. اول موافقان، دوم مخالفان. موافقان این روند امیدوارند که انتخابات ریاست جمهوری به گونه شفاف برگزار خواهد شد، اما مخالفانش از برگزاری انتخابات غیرقانونی نگرانند. مخالفان برگزاری تنها انتخابات ریاست جمهوری به این باورند که برگزاری انتخابات باعث تجدید بحران در کشور خواهد شد. اما چرا کمیسیون نتوانست انتخابات شوراهای ولسوالی، انتخابات پارلمانی غزنی و انتخابات شورای ولایتی را به گونه همزمان برگزار کند؟ اما نقدهایی که به کمیسیون وارد است، چرا کمیسیون خلاف قانون انتخابات برگزار می کند؟ انتخابات بدون بایومتریک چقدر قابل پذیرش خواهد بود؟ آیا انتخابات بدون بایومتریک شفافیت انتخابات را تامین خواهد کرد؟ اما سرنوشت غزنی چه خواهد شد؟ جدی‌تر از این که چقدر میشه بر استقلالیت کمیسیون باورمند بود. سلام به تحلیل خبر با من تهمینه کامران خوش آمدید. برای بحث بیشتر روی امین مورد آقای ایوب شهریار مدیر برنامه‌های مجما را در استودیو با خود دارم. سلام خوش آمدین. در نخست چه عوامل باعث شد که انتخابات به تأخیر رفت؟ سلام خدمت شما و بینندگان خوب تلویزیون آینه. من فکر میکنم که دو علت میتونه بسیار در قسمت در واقع از که انتخابات به تعلیق میفته و انتخابات شورای ولایتی و شورای ولسوالی جمع انتخابات ولسی جرگه برگزار نمیشه. دو علت میتونه در اینجا دخیل بوده باشه. اول اینکه متاسفانه کمیسیون مستقل انتخابات نتونست زمان را مدیریت بکنه. فعلا هم دلیلش است که ما زمان کمتر داریم، نمیتونیم آمادگی های لازم را در قسمت برگزار کردن انتخابات شورای ولایتی، شورای ولسوالی، غزنی جمع ریاست جمهوری داشته باشیم. این موضوع باعث شده که انتخابات را به تعلیق بیاندازن و از سوی هم موضوعی که بسیار زیاد در این قسمت مهم است، ظرفیت‌های موجود در کمیسیون مستقل انتخابات است. شما می‌دانید که برگزار کردن انتخابات افغانستان با نظر داشت چالش‌های موجود یک کار بسیار در واقع ساده نیست، یک کار بسیار دشوار و پیچیده است. بنابراین فکر می‌کنم که کمیسیون مستقل انتخابات توان برگزار کردن و هم ظرفیت برگزار کردن انتخابات شورای ولایتی را جمع انتخابات ریاست جمهوری و انتخابات شوراهای ولسوالی و غزنی را ندارد. بله، حالا جناب استاد اینا میگن که آمادگی هم خود اینا اظهار کردن. نه خیر، چون نیست. ما باعث نهادهای ناظر انتخاباتی همه روزه نمایندگان ما در کمیسیون رسیدگی به شکایت انتخاباتی در کمیسیون مستقل انتخابات همه روزه اشتراک داریم. از روند از اونها نظارت میکنیم و تمام موضوعات را اونها با ما شریک میکنن. واقعیت موجود است که فعلا اینها توان مدیریت انتخابات را در تقویم کمیسیون مستقل انتخابات تقویمی را که تعیین کردن ندارد. یعنی شش میزان یک زمان مناسب به خاطر برگزار کردن 3 انتخابات حداقل نمیتونه بوده باشه. حتی به شمول انتخابات ریاست جمهوری؟ نه خیر، انتخابات ریاست جمهوری را گفتن که چون در اولویت قرار داره و بسیار هم مهم است نسبت به انتخابات شورای ولایتی و انتخابات ولسی جرگه غزنی، بنابراین گفتن که فقط میتونن در 6 میزان انتخابات ریاست جمهوری رو برگزار کنن، ولی تقویم انتخابات شورای ولسوالی، انتخابات شورای ولایتی و جمع ولسی جرگه غزنی را متاسفانه تا حال مشخص نکرد. بله، حالا مدیریت این انتخابات به دست کی است؟ قسمی که شما میگین مدیریت انتخابات به دست کمیسیون ها نیست؟ بدون شک مدیریت انتخابات باید هم به دست کمیسیون ها بوده باشه. کمیسیون مستقل انتخابات مکلف است که انتخابات افغانستان را برگزار بکنه. فلسفه شکلیابی کمیسیون همین است. اینکه رئیس جمهور مثلا تا چه حد میتونه در انتصابات از اونها دخیل بوده باشه، تا چه حد میتونه نفوذ بکنه، بحث علیحده است. نهاد درجه یکی که برگزار کردن در قسمت برگزار نمودن انتخابات افغانستان مسئول هست کمیسیون مستقل انتخابات است. ولی ما میگیم که اینها متاسفانه نمیتونن که در 6 میزان تمامی انتخابات را همزمان برگزار بکنن. این مسئولیت خود را در این قسمت نمیتونه ادا بکنه. با اینکه کسان دیگر هم در این قسمت دخیل است، حکومت هم میتونه باید زمینه‌های انتخابات را فراهم بکنه، مثل زمینه‌های امنیتی و بسیار از موارد دیگر. در این قسمت اونها فقط تسهیلات را فراهم میکنه و مدیریتی هستی انتخابات که بتونن در 6 میزان مردم افغانستان را در انتخابات دعوت بکنن از آن کمیسیون است که فعلا از توان کمیسیون نبوده. از خاطر بله، و در قسمت ظرفیت هم شما یادآور شدین چگونه ظرفیت کمیسیون ها از چه ظرفیت برخوردار نیستند؟ شما میدونید که تنها با یک کمیشنر، 2 کمیشنر نمیتونین شما یک پروسه بسیار مهم و ملی را مدیریت بکنین. شاید بعضی از کمیشنرها از توان خوبتری برخوردار بوده باشه و ولی واقعیت موجودی را نشان میده که بسیار از کمیشنرهای فعلی در کمیسیون مستقل انتخابات متاسفانه
گفته میتونیم که هیچ تجربه انتخاباتی را نداره. نه تنها کمیشنران بلکه کسان دیگری که در ساختار کمیسیون مستقل انتخابات چه در کابل و چه در ولایت دیگر کار میکنن، اینا مشکلات زیاد خود را داره به خاطر از اینکه تجربه کافی در مورد انتخابات برای روز کردن انتخابات را نداره. بنابراین این موضوع باعث میشه که اینها نتونن از ابتدا تا انتهای انتخابات را به صورت درست مدیریت بکنن. وقتی که نبود ظرفیت و هم کمبود ظرفیت مطرح میشه، بدون شک در قسمت مدیریت انتخابات، آن هم انتخابات بسیار کلان مثل ریاست جمهوری در پهلویش غزنی شورای ولایتی که بدون شک کار بسیار زیاد نمیخواد، توان برگزار کردنش برای زنان نمیمونن و این موضوع است که تمرکز از اونها بیشتر باید روی یک انتخابات بوده باشه که از دیدگاه ما باعث نهادهای ناظر انتخاباتی این هم درست است که اینها باید انتخابات ریاست جمهوری را برگزار کنند و تمامی فوکس و تمرکز از اینها دقیقاً روی انتخابات ریاست جمهوری بوده باشه. اگر قرار بوده باشه ما شورای ولایتی یعنی واقعا امکان داره که اگر اینا انتخابات دیگر برگزار نکنن همه فکرشان طرف انتخابات ریاست جمهوری باشن و انتخابات ریاست جمهوری را به شیوه درست اینا را اندازه بکنن؟ بدون شک. ببینید بانو کامران، وقتی که شما 3 انتخابات را مدیریت میکنین، به این مفهوم است که 3 دریچه را باید باز کنین. هم روی انتخابات شورای ولایتی تمرکز بکنین که ممکن به هزاران فرد کاندیدای افغانستان از سرتاسر افغانستان باید انتخابات شورای ولایتی خودشان را کاندید بکنن، شورای ولسوالی خودشان را کاندید بکنن. ولسی جرگه غزنی یک بحث است. بنابراین وقتی که شما در پهلوی انتخابات رئیس جمهوری انتخابات دیگر را مطرح میکنین، تمرکز شما چندین پارچه میشه که بر اساس تقویمی را که اولا کمیسیون انتخابات مشخص کرد باید شاید اینها این انتخابات را برگزار میکردن، اما متاسفانه وقتی که برگزار کردن نمیتونه، پیش از اینکه ما یک انتخابات پر از تقلب داشته باشیم نتونیم مثلا تمامی از اینا را تکمیل بکنیم، بهتر است که تمرکز اینا روی یک دریچه بوده باشه که همان انتخابات رئیس جمهوری است. وعده هایی که برای ما دادن برای مردم افغانستان میته که اینها روی از این مسئله آمادگی های لازم خود را داره. شما میدانید بر اساس تقویم انتخابات در 18 جوزا پروسه ثبت نام تقویتی آغاز میشه. اینا گفتن شاخصی را که تعیین کردن، گفتن که ما میخوایم حداقل 2 میلیون انسان دیگر در لیست ثبت نام رای دهندگان اضافه شود. بنابراین در حدود 85% جلسه که امروز داشتیم ما همراهشان، در حدود 85% موادهای لازم را اینها در ولایت انتقال دادن و گفتن که فردا موادهای لازم را به خاطر ثبت نام در واقع تقویتی رای دهندگان اینها دارن و در این مفهوم است که تقویم خود را اینا شروع کردن و روی از این مسئله متمرکز کار میکنن. یعنی واقعا انواره کمیسیون ها از آمادگی آموزشان میگن در هر انتخابات، اما پس از انتخابات چیز دیگر برمیایه و برآیند چیز دیگر داره. واقعا این انتخابات که اینا میان و میگن که آمادگی آموزشان دارن، حالا برآیند خوب هم در پی خواهد داشت؟ در این قسمت تنها کمیسیون مستقل انتخابات را نمیتونیم بگیم که مقصر است و مقصر هست، ولی از اونجایی که موضوع انتخابات یک موضوعی است که فاکتورهای بسیار متعددی در این قسمت دخیل است، مثلا مداخله حکومت دخیل است، موضوع آگاه نبودن مردم دخیل است و بس صدها نفر زورمند و قدرتمند در این قسمت دخالت میکنه. این موضوع باعث میشه وقتی که برآیند انتخابات را ما میبینیم، متاسفانه میبینیم که با چالش‌های بسیار متعددی صد دچار شدن. مثلا شما نمونه از انتخابات ولسی جرگه کابل را شما یک بار ببینین، این را یک بار به بازرسی خودتون قرار بدین، میبینیم که دست باز کمیسیون مستقل انتخابات تنها در قسمت مدیریت از انتخابات ولسی جرگه کابل نداشتن. حکومت در این قسمت دخیل بوده و با امروز شما میدونید که بسیار از افواهات وجود داره، شایعات وجود داره که در درون ارگ بسیار دستهایی بوده که فراتر از کمیشنران و کمیسیون مستقل انتخابات. چه ضمانتی وجود داره که در انتخابات ریاست جمهوری هم ارگ دست درازی نکنه؟ هیچ ضمانتی وجود نداره. فقط میتونه شورای نامزدان ریاست جمهوری و می 18 تنی که خودشان در انتخابات رئیس جمهوری افغانستان کاندید کردن، اینا باعث یک ابزار فشار و آلای فشار عمل بکنن و نگذارن که حکومت از این فرصت استفاده بکنه. در غیر از او بدبختانه گفته میتونیم نه تنها در افغانستان بلکه در بسیار از کشورهای دنیا اصل بر این بوده که حکومت تلاش میکنه که قدرت خود را بقا بده، قدرت خود را دوام بده، بنا از امکانات موجودی که هستن استفاده خود را میکنن. چه رئیس جمهور غنی بوده باشه، چه دکتر صاحب عبدالله بوده باشه، اگر در آن نقض قانون هم نهفته باشه، ما گفته میتونیم که بسیار از موارد قانون اساسی و سایر قانون افغانستان توسط این حکومتی که مجریان قانون است نقض میشه. من فکر میکنم به خاطر بقای قدرت خودشون اینها از آخرین فرصت استفاده میکنن. فقط یگانه راه، یگانه مکانیزمی که میتونه اینها را مدیریت بکنن و باعث ابزار فشار استفاده بکنن مجموعه همین نامزدان هست. نگذاره برای حکومت را اجازه ندن که از فرصت‌های موجود به نفع خودشان استفاده بکنه، از منابع
ملی منافع خودشان استفاده بکنن، به خاطر از که بر اساس اصل جوامع دموکراتیک وقتی که شما انتخابات را مطرح میکنین در این مفهوم است که تمام تیم های یا تیکت های انتخاباتی در رقابت هم میرن. اگر قرار بوده باشه یک تیم انتخاباتی از منابع ملی استفاده بکنه، از قدرت ملی استفاده بکنه و در این مفهوم است به علیه دیگران ظلم کنه. کاندیدان توانی را دارن که برپا بخیزن؟ البته میتونه باعث یک فشار استفاده بکنن. شما میدونید که فشار از کاندیدان هم اونقدر ضعیف نیست. اینا اگر قرار بوده باشه میتونه که یک موج در واقع فشار افکار ملی و بین المللی را علیه سوء استفاده های حکومت اینها به وجود بیارن. اگر فشار اگر واقعی می بود، پس حالا اکنون 12 جوزا هست، 12 روز از عمر حکومت گذشته. شما میدونید که این موضوع یک موضوع دیگه است. این مفهوم است که بر اساس ساختارهای موجود در افغانستان دادگاه عالی میتونه که مفسر قانون اساسی بوده باشه. حالا اینکه تفکیک قوا را شما کنار بگذارین که مثلا قوه مجریه چیکار میکنه، مقننه و اجرایه چیکار میکنه، چقدر قوه اجرایه مثلا تسلط برای قوه حالا اگر مثلا مسئله فشار باشه جناب استاد، بدون شک فشار تاثیرات خود داره، اما اینکه اینا نتونستن رئیس جمهور را مثلا وادار بکنه که شما حکومت خود را دیگه استفاده کنین، حکومت موقت شکل بدین، یک موضوع بس بسیار کلانی بوده. یک موضوع دیگر رو میخوایم مطرح بکنیم که بسیار از افکار عمومی هم حکومت موقت را نمیخواد. ما نباید به دنبال حکومت موقت بوده باشیم. از طرف دیگر حکومت فعلی مثلا گفتن که چون تفسیر قانون اساسی به دست دادگاه عالی بوده، وقتی که استری محکمه افغانستان چنین حکم کرده ما به حکومت خود ادامه میدیم. بعد موضوع انتخابات یک موضوع دیگه است. هرچند حکومت تلاش میکنه که در این قسمت مثلا تقلب بکنن، از منابع ملی استفاده کنن، ولی ابزارهای فشار نامزدان ریاست جمهوری هم میتونن تاثیرات فراوان خود یعنی میتونه جلوگیری بکنه بدون شک. بله. حالا 26% مراکز رای دیر اعلام کردن که بسته خواهد بود. واقعا مسئولیت کی است که این مراکز باز بکنه؟ آیا پلیس و یا امنیت و یا هم کمیسیون؟ کمیسیون مستقل انتخابات مسئولیت برگزاری انتخابات را داره ولی مسئولیت تامین امنیت را نداره، به خاطر از اینکه یک رکن اجرایی امنیتی نیست، بلکه سکتور امنیتی به شمول وزارت داخله، امنیت ملی افغانستان، استخبارات، اینا در کل حکومت افغانستان مکلف است که باید تمامی مراکز را اینها در واقع تامین امنیت بکنند. گفته میشه که در حدود 7000 مثلا در حدود 7375 مرکز را اینها در نظر گرفتن و امروز میبینیم 5785 مرکز باز میشه، در حدود 2002 مرکز دیگر باز نمیشه. در این مفهوم است که حکومت خودش باید تلاش کنه تامین امنیت بکنه. بله، در موردی که 26% کدام ولایت را در بر میگیره بعد از وقت شما میپرسیم. میان برنامه کوتاه. ادامه برنامه. آقای شهریار، این 26% مشخصاً کدام ولایت را در بر میگیره؟ البته اینطور در تمام ولایات ما گفتن نمیتونیم که مراکز در واقع یک ولایت خاص است، بلکه بسیاری از ولایات نام افغانستان است. شما میدونید در جایی که طالبان تسلط داشته باشه گفته میشه بدبختانه بیش از 40-50% مثلا ولسوالای افغانستان را اینا تسلط دارن. ولی یک نکته رو میخوام اشاره کنم که این مراکز بیشتر در درون شهرها نیست، بیشتر در ولسوالی‌های افغانستان است، در جایی که بیشتر طالبان تسلط داره. اما این نکته رو میخوایم اضافه بکنم بانو کامرانی که وقتی شما از دموکراسی صحبت میکنین، دموکراتیک حکومت دموکراتیک را مطرح میکنین، انتخابات افغانستان به حیث یک ابزار بسیار اساسی به خاطر تامین حکومت دموکراتیک و جامعه دموکراتیک افغانستان است. موضوع نبود امنیت نباید باعث شود که مثلا شما انتخابات را به تعویق بیندازین، ولو که شما با محدود از مراکز رایدهی پیش برین، ولو که شما نتونین قسمت 26% یا 20% خاک افغانستان تامین امنیت بکنین، در این مفهوم نیست که انتخابات را شما متوقف بسازین، به خاطر اینکه توقف انتخابات افغانستان بسیار نامهنجرهای دیگر در قبال دارد. در قسمت باز شدن این مراکز گفتن که مسئولیت نهادهای امنیتی است. حالا نهادهای امنیتی هم امتناع می‌ورزن و میگن که از دوش از اینا یا از توان از اینا بالا هست. افغانستان کشوری است که در حال منازعه است. افغانستان کشوری است که مثل کشورهای دیگر تمام امکانات در اینجا فراهم نیست، امنیت وجود نداره که مثلا ما بتونیم انتخابات فراگیر و همه شمول را برگزار بکنیم. مثلا سربازان ملی افغانستان شما میدونین که همه روزه اینا کشته میتن، شهید میتن به خاطر تامین امنیت افغانستان، به خاطر حفظ و حراست از نوامیس ملی مردم افغانستان. اینا تلاش خود را میکنن و این نکاتی را که گفتن واقعیت موجود است، به خاطر اینکه طالبان باعث یک قدرت مرتاح در افغانستان حضور داره. پس فکر نمیکنن جناب استاد که این اشخاصی که واقعا نمیتونن رای بدن و در جمع از 26% قرار میگیرن حقشون تلف میشه؟ بدون شک اینجا حقوق شهروندی تلف میشه و آنچه که شما هم اشاره کردین که نباید هم حق از اونها طرف شد و من فکر میکنم حکومت افغانستان جمع جوامع بین المللی
باید روی از این مسئله یک مکانیزم را بسنجن به گونه‌ای که آنچنانی که فعلا همراه طالبان وارد مذاکره هستند اینا رو به گونه متقاعد بسازه که بگذارن که انتخابات افغانستان برگزار شود. من فکر میکنم اگر طالبان متقاعد شوند که انتخابات ریاست جمهوری افغانستان برگزار شود، این مشکلات امنیتی دیگر برداشته بشه. بنابراین روی از این مسئله اینا بیشتر تمرکز بکنن، در غیر از آخرین توان خود به خاطر تامین امنیت اینا استفاده کنن تا اینکه شهروندان عزیز ما در 26% از خاک افغانستان هم فرصت مشارکت فعال در انتخابات ریاست جمهوری داشته باشه و از حقوق شهروندی خود استفاده کنه. و اگر باز هم امنیت تامین نشه اینا با چی بکنن؟ البته اشخاصی که در جمع 26% قرار میگیرن. خب این خودش یک معضل بسیار کلان است. شما در مقابل نمیتونید انتخابات افغانستان را همچنان استفاده کنید و اینا بدبختانه از حقوق خودشان استفاده کردن نمیتونن. عدم حضورشان در شفافیت انتخابات تاثیر نخواهد گذاشت؟ اگر حضور نداشته باشه در شفافیت انتخابات تاثیرگذار نیست، ولی از حقوق شهروندی خودشان اینا بهره مند نمیشه. اونا خوب رأی نمیتن دیگه. پس چگونه نتایج قابل قبول اینا خواهد بود؟ آیا نتایج نهایی را اینا خواهد پذیرفتن؟ خب اینا باعث شهروندان افغانستان باید حق داشته باشن که انتخابات ریاست جمهوری اشتراک بکنن و زعیم ملی خود را انتخاب بکنن و اگر هم نتانه از اونجایی که خودشون نتونسته رأی بدن و از طرف دیگر حکومت افغانستان تامین امنیت کردن نتونسته، این خودش در این مفهوم نیست که تمام مشروعیت انتخابات افغانستان زیر سوال است و نباید نتیجه قابل قبول بوده باشه. ولی باز تاکید ما باعث یک گزینه بهتری نمیست که حکومت افغانستان جامعه بین المللی بیشتر تلاش بکنند که این 26% مردم افغانستان بتونن به سمت و سوی صندوق‌های آرا برن، بتونن به زمین ملی خودشان رأی بدن. نباید اینا از حقوق شهروندی خودشان در واقع محروم شوند. بله، حالا انتخابات غزنی چه خواهد شد؟ انتخابات غزنی یک نکته را می‌خوایم از طریق تریبون شما اشاره کنم که بدبختانه حکومت افغانستان برخلاف تمام ولایات افغانستان می‌خواد انتخابات غزنی را به صورت مجزا یک تافته جدا بافته از دیگر ولایات افغانستان برگزار کنه. این بسیار خطرناک است. شما چطور توقع دارین که حاکمیت ملی در اینجا پیاده شود؟ شما چطور توقع دارین که قانون در تمام اقصا نقاط افغانستان به صورت مساوی تطبیق شود حالا که خود شما قانون را نقض میکنین؟ مگر غزنی چرا باید از 33 ولایت افغانستان جدا بوده باشه؟ مثلا شما طرح حوزه بندی غزنی را مطرح میکنین در حالی که ولایت دیگر افغانستان کلشون به حیث یک حوزه مطرح میشه. بنابراین این خودش معضل حکومت بوده. دیدگاه اینا باید روی از این مسئله تمرکز بکنن. حالا خوب بدبختانه کار شده در مرحله اول حکومت نباید طرح حوزه بندی غزنی را مطرح میکردن. مگر غزنی اگر شما در دنبال رقابت دموکراتیک هستین، اگر دموکراسی برای شما اهمیت داره، آرای مردم اهمیت داره، خب هر کسی که در این جرای میته بلندترین آرا را بگیره ولو که از هر قوم افغانستان بوده باشه بر اساس قانون افغانستان می صاحب کرسی میشه. وقتی که انتخابات غزنی اینا حوزه بندی کردن در این مفهوم است که اینها یک کار کاملا فرا قانونی را انجام داده. حالا این کار فرا قانونی انجام یافته، ما به دنبال از این هستیم که حکومت باید راههای بدیل را بسنجن که چطور میتونه انتخابات غزنی را برگزار بکنن. مردم غزنی باید در جلسه جرگه افغانستان نماینده داشته باشه و اگر این وضعیت به این منوال ادامه داشته باشه این خودش یک تبعیض بسیار آشکار و یک عمل کاملا فراقانونی را در مقابل غزنی نشان میده که پیامدهای جدی را در قبال خواهد. بله، خلاهایی که قبلا در کمیسیون ها وجود داشت، البته در انتخابات قبلی که باعث این گونه تقلبات شد، حالا این خلاها اصلاح شده؟ تا حدی بعضی از خلاها اصلاح شده. مثلا کمیسیون بسیاری از برنامه‌های آموخته های کارکردهای کمیسیون قبلی را اینا داشتن برای افراد خود انتقال داده. خلاها تا حد اصلاح شده. ارزششون چی است از این کمیسیون های جدید؟ کمیسیون جدید فعلا کارشان نسبتا خوبتر است و نمیتونن رضایت کامل را داشته باشیم. مثلا ما انتظار داشتیم که کمیسیون در قسمت برگزار کردن انتخابات کابل و هم ابطال آرا اینا میتونست تصمیم بسیار در واقع اساسی را بگیرن که در اونجا عدالت باید پیاده میشد، ولی از اونجایی که دیدیم که حکومت دستش آنقدر دراز است در کار کمیسیون که اینها در آخرین تحلیل همون لیست قبلی را قبول کردن به استثنای چند نفر مثل سلیم نکبیون و کسانی که از زور قدرت بیشتر برخوردار نبودن، آنها را در واقع نشاندن و نامشان را از لیست حذف کردن. اینمی لیست را قبول کردن. در اینجا اصلا عدالت رعایت نشد. یعنی در انتخابات ریاست جمهوری 6 میزان هم کمیسیون مستقل نخواهد بود؟ ما امیدوار هستیم که نامزدها فشار بیشتر روی حکومت بگذارن و بیارن در این قسمت تا حد عدالت تامین شود. هم جامعه مدنی، هم مجامع بین المللی و هم نامزدها روی از این مسئله تمرکز کنند. اگر کمیسیون مستقل نباشه جناب استاد، مردم با چی باورمندی و با چی امید برن پای صندوق‌های رای و رای بدن؟
زیر بنیاد یا بنیاد اعتماد مردم را خراب میکنن. شما میدونین که کمیسیون مستقل انتخابات باید در واقع جلب توجه مردم بکنن، مردم را قناعت بدن که امروز وقتی که شما میخواین رای بدین، رای شما درست استفاده میشه و ما میخوایم از تک تک رای شما محافظت بکنیم. اگر قرار به این بوده باشه که مثل انتخابات دوره قبلی ریاست جمهوری انتخابات به گونه‌ای بگن کشیده شود که به صورت صدها هزار رای وارد دیتابیس شود و یا در انتخابات ولوسی جرگه ما شاید یک تقلب بسیار گسترده بوده باشیم، اگر مردم احساس کنن که وضعیت خودش ادامه داشته باشه، نه تنها در این انتخابات بلکه در انتخابات های بعدی ما سر دچار یک مشکل خواهیم بود. گذشته از گپ ها ما در واقع تیشه را گرفتیم بر ریشه دموکراسی نوپای افغانستان میزنیم که نسل مردم از کشور خیانت را در واقع بیاد خواهد داشت و ثبت تاریخ خواهد شد. شما نظر به ارزیابی که داشتین واقعا ضمانت وجود داره که انتخابات ریاست جمهوری در 6 میزان کالا جدول زمانبندی شده برگزار میشه، حالا به تاخیر نیفته جناب استاد؟ از اونجایی که کار خود را اینا به صورت اساسی شروع کردن و ما هم همراهشان در کمیسیون مستقل انتخابات در واقع هستیم، بعضی اوقات مشاوره لازم را میتیم انتخاب میکنیم، من فکر میکنم که اینا تقویم را بسیار جدی گرفتن. مثلا در 18 میزان گفتن که ثبت نام تقویتی را آغاز بکنن، تقویم خود را صادر کردن، این کارا کردن. امروز مثلا تمام لوازم ابتدایی را، لوازم اساسی را اینها روان کردن در ولایت افغانستان، فردا کلش تکمیل میشه، کابل هم اینا آغاز میکنن. من امیدوار هستم که طبق از تقویم بتونن ایرا برگزار کنن. اما یک نکته را نباید فراموش کنیم بانو کامران که پیشتر اشاره کردم، و ایست که فاکتورهای بسیار متعددی روی انتخابات افغانستان تاثیرگذار است. مثلا اگر موضوع پروسه صلح چگونه میشه، طالبان چی میخواد نمیخواد، حکومت چی میخواد نمیخواد، آیا دیدگاه ایالات متحده آمریکا، ناتو و سایر کشورهای ضد دخل در افغانستان دوران تغییر میکنه نمیکنه، بدون شک تاثیر داره. حتی به تاخیر افتادنش بدون شک اگر این موضوع به گونه در واقع وارونه جلوه داده شود، به گونه اینها در پروسه انتخابات افغانستان دخالت کنه، باز او وقت شما توان کمیسیون مستقل انتخابات دیگه او قدر نیست که در مقابل سیلی از مداخلات و یا فاکتورهای بیرونی مداخله بکنه. ولی از اونجایی که من فکر میکنم فعلا ایالات متحده آمریکا متقاعد است که باید انتخابات برگزار شه، حکومت افغانستان هم گفته که خب ما ادامه میتیم تا 6 میزان نه بیشتر از اون، متقاعد است که باید برگزار شود، شوراها و خود نامزدها تیکت‌های انتخاباتی هم متقاعد است که برگزار شود. فکر میکنم آمادگی های لازم که کمیسیون داره، فقط توان برگزار کردن انتخابات ریاست جمهوری را خواهد داشت، ولی انتخابات دیگر اگر ما داخل بکنیم بدون شک اینا توان مدیریتش نخواهد. بله، با توجه به اینکه جناب استاد شما من حیث یک نهاد نظارت کننده اونجا وجود دارین، با حضور دارین، چی فکر میکنین دورنمای انتخابات ریاست جمهوری رو چگونه ارزیابی میکنین با توجه به اینکه شما میگین در هر جلسه اونجا حضور دارین، شما میبینین و بازرسی میکنین؟ البته در قسمت دورنمای انتخابات ریاست جمهوری من میخوام اشاره کنم که بعضی از کارهای جدید صورت گرفته و صورت میگیره. مثلا یادآور میشم از کمپاین آگاهی عامه. مثلا سازمان ملل متحد حاضر شده که فعلا کمیسیون مستقل انتخابات رو کمک بکنن که اینا کمپاین آگاهی عامه را یا از طریق خودشون یا از طریق نهادهای ناظر انتخاباتی برگزار بکنن، حالا که قبلا چنین مثلا موضوعی وجود نداشت. اگر سطح آگاهی مردم بالا بره خودش باعث میشه که جلب اعتماد به وجود بیاد، در واقع حکومت را ما بتونیم با مردم رو در رو وصل بکنیم، بتونیم اعتماد مردم را بالا ببریم، خودش میتونه تاثیرگذار در این مورد بوده باشه. ما امیدوار هستیم که خود از این بتونه یک دورنمای بسیار خوب بوده باشه، یک هدف بسیار خوب بوده باشه تا که مردم را ما بتونیم متقاعد بسازیم. ولی از اونجایی که باز هم روی از این مسئله اشاره میکنیم، از اونجایی که دست حکومت بسیار زیاد باز بوده در قسمت انتخاب کمیشنران، حتی در قسمت مثلا برقرار کردن کمیشنران، این خودش میتونه در شفافیت انتخابات ریاست جمهوری بسیار هم تاثیرگذار بوده باشه که باز در این مورد من مکانیزمی را که اشاره کردم که یگانه راه و مجرایی که میتونه فشار بالای حکومت بوده باشه همین نامزدان در واقع انتخابات ریاست جمهوری است که اینا نگذارن در پهلوی از این سازمان ملل متحد و سایر نهادهای ناظر در انتخابات افغانستان هم باعث اگاله فشار عمل بکنن که کارهای فراخوانی صورت نگیره و نباید به نفع یک تیکه انتخاباتی در واقع کار صورت. بله جناب استاد، کدام راهکارها پیش گرفته شود تا اینکه ما با انتخابات 2014 رو درونشیم؟ بار دوم فکر میکنم در اینجا چند مورد میتونه خیلی لازم بوده باشه. بله. تقویم انتخاباتی را که کمیسیون مستقل انتخابات مشخص کرده باید تمامی تمرکزشون روی از این تقویم بوده باشه که این تقویم تاریخ به تاریخ روز به روز تطبیق شود. نباید کار صورت بگیره که باز هم شما تقویم را به تعویق بیاندازین. اگر باز بار دیگر اگر به تعویق در واقع مواجه شد، در این مفهوم است که شما اعتماد مردم را از دست میدین و اگر با هنجاری بسیار خطرناکی در اینجا شما مواجه خواهید شد. یک مورد دیگر میخوایم بگم که باید کمیسیون مستقل انتخابات
فعلا اگر با در 6 میزان شورای ولایتی و شورای ولسوالی همین قسم انتخابات ولسی جرگه غزنی را برگزار کردن نمیتونه، حداقل تاریخش را مشخص بکنن، تاریخ احتمالی را مشخص بکنن تا اینکه مردم بفهمن که این کمیسیون اراده داره واقعا انتخابات را برگزار میکنه. دو مورد سومی که اشاره میکنم، تمرکز از اونها روی جلب اعتماد مردم باید بوده باشه. به خاطر از اینکه اونمو سنگ پایه های اعتماد مردم نسبت به کمیسیون مستقل انتخابات به شدت صدمه دیده، کمیسیون مستقل انتخابات باید تلاش بکنن که اعتماد مردم را جلب کنن. من فکر میکنم این موارد اگر در نظر بگیره بهتر است. و یک نکته دیگر که میخوایم اشاره کنم، خوب است که فعلا 2 کمیشنر از طرف نهادهای بین المللی در کمیسیون مستقل انتخابات و شکایت انتخاباتی تعیین شده و از این کمیشنرها از توانهای تکنیکی از اینا بیشتر استفاده بکنن، به خاطر از اینکه ظرفیت‌ها هنوز هم سردوچار مشکل است. تا بتونن ظرفیت خود را بالا ببره، فکر میکنم امیر راهکارها دست به دست هم دادن میتونه یک تاثیر نسبی بالای برگزار کردن انتخابات ریاست جمهوری افغانستان به شکل بهتر وارد. ممنون از حضورتون آقای ایوب شهریار، مدیر برنامه‌های مجما. ممنون از شما. این بود برنامه تحلیل خبر که تقدیمتان شد. تا برنامه بعد، وقت خوش، خدا نگهدار.